همای گل سلام. ای یک ویدیوی دیگه است دمزی سلسله که تحولات که در افغانستان شده تازه و دنیا کسته و تحولات را کسته از کدام نیاز کسته تو منه یک ملک که بسیار امپورتنت است در این معامله او کسته چاینا است. نرمالی در که ما تمامی مخابری چاینا کسته بسیار یک محتاطانه رویه داره در مقابل از که مطلب از منی باردرش که برو تحولات که میشه چینجز که میشه در قراری کسته و ریاکشن خورشو نمونه لیکن در معامله تحولات که در افغانستان شده چاینا کسته بسیار زیاد ریاکشن نشون میده حتی که زیادتر کسته نسبت دیگه ملکا کسته وی کسته برای ازی که مور بفهمی چرا تا درو میشه در نظر از ما که یک کم ریزه بیکگراوند ازی باره بیدی بهتر است. خب اولنا ریزن که مطلب چاینا در ریاکشن شو مونه وی است که چاینا و یو اس کسته دمانی رایولری رفته حساب کنو که یک نو کولد وار کسته دمانی آردوش کسته مشه دیومی ترسته که چاینا که امریکا کسته یک ایدئولوژیکل یک نظریاتی کسته اختلاف داره و امریکا کسته لیکن امریکا کسته کم از دیگالی است و منای تر تو منه که مطلب کسته سوپر پاور است و ورلد آردر ازو است و چاینا کسته اون لانگ ترم پالیسی شی است که ورلد آردری امریکا کسته ریپلیس کنه و یک چاینیز ورلد آردر کسته در دنیا بر مطلب یک کامن چیز است تصورات است در مقابلی نزین و کولد وار که در مابین چاینا و یو اس میشه. یک ریزن دیگه که مطلب چاینا قدر ریاکشن شو مونه او جزیره تایوان است دیگه او دوستایی که خبره اونایی که خبر نیم برای زنا کستم میخوام یک ریزه بیکگراوند کستم اینجا بدم منی تایوان کستم وقتی که مطلب چاینا که انقلاب در چاینا شد چاینا کسته دو تقسیم شد اونایی که قوم پرسته بود اونا کسته در جزیره اونا که شکست خورد اونا در جزیره تایوان رفت دیگه او قوم پرستای چاینیز کسته اونا کسته ایدئولوژیکل قد چاینا کسته چیز است قد مینلند چاینا کسته منیخ مخالفه دیگه اونا خودون خورا چیزا مگه حساب کنید در بگی که اصل حقداری چاینا کسته خیال منم بزونا کسته منی ملک کسته یک لیاز طور پر یک دموکراسی داره و بله اقتصادی آزاد کسته یقین داره. خب نشنالیزم یک سیشی اقتصاد آزاد دو سیشی دیگه کسته دموکراسی در مقابل زو در مینلند چاینا کسته اونچه کسته کمونیست پارتی است ون پارتی سیستم در بلیش است و اول شروع که ماده بود اونا کسته در بلی نظامی اقتصادی نظام از کمونیزم بود لیکن در رسته کسته اونا نظام پر کسته چنج کردن. به هر حال اینچ کسته یک اختلافی نظریاتی اختلاف است و چاینا کسته همیشه بسیار حساس بوده در معامله تایوان از خاطر ازو که او تایوان را کسته حصه چاینا خیال نه و کوشش منه هر رنگ کوشش نه تلاش نه که تایوان را کسته دوباره کسته قدمین لین چاینا کسته چیزا کنه یک جای کنه و اون مردمای و او حکومتی که فعلا در تایوان است یا پارتی دی دی پی کسته اور کسته اونا سیسیشنیست یا کسته علیه که پسند خیال یک ریزه بیکگراوند بود مزید هم تفصیل است لیکن برایمزی کافیه چرکه بس ویدیو کسته لینک تم شو برایزی دیگه مو بوری کسته تو کنی که میډیای چاینا کسته د دې سلسله کسته تو اونم تشمول اسکرین خون تو اونن ما کسته چزار آوردم گلوبال تایمز آوردم گلوبال تایمز کسته یک چاینیز میډیا است که د انگلیش کسته کوشش نه که سوچا و نظریات و نگاهی چاینا را کسته برای دنیا کسته پریزنت کنه دیگه شما منیزی کسته کافی زیاد آرتیکل و انالیسیس کسته در این سلسله لکه شده دیگه ما کسته کوشش منم چندانه ویدیو کسته جور کنم و انالیسیس هر کسته در شما بیرسنم شما خودون شما کسته رفته خانده میتنین مقصد از نایی است که دوستایی که حوصله خاندور نداره یا تب چیزا نداره انگلیشی کم کمزوره ویدیو ما کوشش نم که دازرگی جور کنم تاکه اونا خبر شونه که دیگه دنیا کسته تحولات تو بنا. خب اولنا مقاله که ما سلیکت کردم برای کسته او کسته یک تنزیه است دیگه مطلب دو اگر شما تایتلش بخوانین مگه افغانستان تودی مطلب امروز کسته افغانستان تایوان تومارو قد کوشن مارک آیا امی
مطلب از است که همی چیزا که است می تر که یو اس که است افغانستان را اچانک ایلکت و حکومت شکست کلپس کد و صدر شکست تو طاقت دیگه که است و طالبان که است فول د قراری که است کابل را که است ولیش قبضه کد آیا امی تر که امروز د افغانستان شده امی تر که است د تایوان میتونه شونه دیگه از بعد که است سیو نیشن مطلب یک کوشن مارک بازی یک پیغام د تایوان هم است که اونا دروم گه شما که مطلب بله یو اس که است ریلاین یا د زور یو اس که است شما ټوک ټوک کوشش نه کی قچاینا کمپیټ کند اچم باشه که امروز یو اس که است افغانستان الکت صبح که است شما رم که است اعلام بس بعد که است سیو نیسیش مگه یو اس تریچری اسکیرز دی پی پی که است ما پیشنا دفعه دی دی پی گفتم بخشش باشه او اصل دی پی پی است که است خب اول اونایی که خبر نیه دی پی پی که است موجوده پارتی است که دبله چاینا که است در حکومت منه در نظر از ما دموکراتیک پروگرسیو پارتی است نام ازو که است اونا که است موجوده نشنالیست پارتی است که بله تایوان حکومت نه بس مطلب ای د سیو نه سیش مگه که تریچری مطلب می دوکا که است مطلب دوکا که یو اس معامله افغانستان کده بود او که است می دی پی پی را که است ترسته ده بازی که است خب نالمو بوری کم منیزی دیتیل که است مطلب ای آرتیکل که است 3 حصه داره اول نیسیش که است کم بیکگراوند میده پاست که مطلب یو اس که است چطور که است سایگان را که است لکت سایگان که است 19 چیزا که است 75 انتر که ما گفته که ساوت ویتنامیز که است چیزا بود مطلب ساوت ویتنام قد نورت ویتنام که است منی جنگ کد امریکا که است طرفداری ساوت ویتنام هم کد لیکن 1975 که است نورت ویتنام که است ساوت ویتنام را میگره و یو اس که است مجبور میشه یک گلوک مردمار که است از بله ام بی سی خز بله چت زیر هلیکاپتر که است بال کنه و زمزو خاطری اونا که است ور سایگان موومنت که است مگه دیگه مطلب کم بیکگراوند میده و دویم که است ایر موگه که یو اس که است فارن پالیسی شی مطلب امپورتنت پوینت که در اینجا است مگه د سالها که است واشنگتن که است فارن پالیسی خور که است د عنوان یک نظریاتی که است مطلب هم جیو پولیتیکل گیمز که از بروز مرزای حموکت فارسی فارن پالیسی شی بود او که است بنیاد که است نظریاتی بود دیگه لیکن ایتر است که مطلب می یک امپورتنت پوینت برای از است دیگه بازو مگه که می دومنای سه شیر مگه که اینا که افغانستان الکه چرکی اینا مطلب چاینا مطلب در تو اونه که جنگ افغانستان رم که یک جنگ نظریاتی خیال نه منیزو که هم تا که یو اس مگه که ما دموکراسی ری که است در دنیا که است پهلا منی لیکن که است ور درو مگه که مدنا کی ری لکدن خلاصه که است یو اس برای الایز خو که است اونار چیزامونه صرف اونار که است استعمال منه برای زیکی او که است گلوبال برای گلوبال استراتژی که است خب مطلب یک مو بیکگراوند درو میدم سایگان مومنت که است منیش کم پیش مبرکیر ما که است ذکر کدم خب دوونه حصهش که است امپورتنت مطلب یک بیکگراوند داد این حال که است اهم پیغام خو میده اصل پیغام بزو که است برای تایوان است بس مگه تایوان است نروس که است یعنی تایوان که است چم بسیار که است پریشان است ازی که مطلب حالات که و د افغانستان تو نه بس مو امپورتنت تاریخ کې دي اسه تایتل هم بودم مرکز ذکر اونه مطلب مختلف آدماره انترویو شر میده از منی خودی تایوان کسته دیگه مطلب اخباراره یا مطلب جرنالیستار کسته میده لیکن بیسیک پیغام شی منی پوری آرتیکل است امی است که شما مطلب خودون شما میتونین پورن بخوانین اینمی است که مطلب امو ترکی یو اس کسته امروز افغانستان ریله کت صبح کسته اینا میتونه تایوان ریله کنه دیگه منیزی که است امپورتنت پوینتی است که مردمای تایوان که است دسته یو اس نشنه کوشش کنه خودون شکسته چیزا کنه قد فیصله خودون کنه دیگه خلاصه پیغام میه که ریلای نکن بله یو اس واپس باین قد چاینا که است جایشن بس سیب نه سیشی است که درباره کریدیبیلیتی یو اس که است در واقع میزنه که کریدیبیلیتی یو اس اندر کوئسچن رفته نه صرف که است از افغانستان که است بلکه از خاطر کووید 19 پاندمیک که است نه اورم که است بس چیزا که است بعض موقع خور مطلب ریپیت نه که مطلب ای که
چې زمانه یو اس که مطلب از افغانستان کی علاقه اونا است یک وارنینگ است، یک اخطار است برای جدایی پسندای تایوان در زبان چاینیز مینلند که است. به زمو گورم از که مطلب یو اس چقدر میتونه کمیتمنت کنه در معامله تایوان، از خاطر ازی که تایوان اوقات امپورتنت نیه برای یو اس که است در افغانستان که است تقریبا $2 تریلیون خرج کرد و 20 سال که است در منیجمنت، لیکن در معامله چاینا در معامله تایوان که است یو اس که است نه صرف فوج رای نمونه مطلب کمیتمنت نداره تر که در افغانستان در کلان پیمانه تا 20 سال که است فوج رای کرد، در معامله تایوان ای کمیتمنت نداره که اون که است فوج رای کنه. واحد کمیتمنت از نامی است که اونار که است اسلحه که است سودانه یا که منی چیزا که است منی تنگی تایوان که است متر که در خلیج فارس که است تنگی هرمز است و زنج که است تایوان استریت است در مابین جزیره تایوان و مینلند چاینا که است و تنگی تایوان مگه دیگه اون که است صرف یو اس که است چند بار چیزی خوری کده جنگی جهازای خور که است رای کده یا مطلب فایتر جت خور که است در منی ایرپورتی مطلب تایوان میره برای ازی که مطلب چاینا رو وارن کنه. مطلب مگر توتال کمیتمنت یو اس که است صرف امی که وارشپ خوری منه در تنگی چیزا که است تایوان یا که است جهازای خوری در بله جزیرهش که است، لیکن یا که مطلب یگو های افیشلز خور که است اونجا رای منه مطلب توتال سی کمیتمنت داره و سپورت که منه مطلب و اسلحه سودانه در تایوان، لیکن چیزا که است و تر فوج که است بنشتانه منه بزی که است مطلب نا تایوانیز را که است امی گبرم از نه که مطلب شموره دورانی چیزا که است 1940s که است اونا کومنتانگ را که است کومنتانگ امی نشنالیست پارتی را که است امی دی پی پی را که مطلب موجوده چیز است قیادت تایوان است دیگه اونا رو شمور که است در 1940s که است ابندن کردند، لیکن وقتی که بعد از جنگ جهانی دوم که کولد وار شد و اونا ضرورت شد شمور واپس د گردوشون رسیدن طرف و کش کرد، لیکن در آخره 1970 که است شمور واپس ابندن کرد و شمور که است دوباره که است میتونه ابندن کنه. خلاصه این می پیغام است که اونا که است برای تایوان که است رای که داره خلاصه مطلب مو کم سے کم مطلب می آرتیکل شمور یک بیکگراند میده که مطلب چاینا که است برخلافی زی استراتژی خو که همیشه محتاط رویه داشت زی معامله که است معامله زی که مطلب تحولات که در افغانستان شده چری قسکلو که است ریاکشن شروع میشه. بس منی چیزا که است منی نیکست آرتیکل دیگه آرتیکل اش که ما تو اونم مو کوشش منی تو اونه که اگر اونا کو نو پوینت گفته بود بس پریشون پیش کنم، امید نم که یہ آرٹیکل کم برای شما معلوماتی و مفید ثابت شده باشد. تشکر.